یا موج حالا دیگه یک موج بده بیاره. صبر کو چی میکنی ماده؟ صبح میخواستم اما نتانستم به خدا. درست از پشتش نکرد. خوب هستی؟ خدا را شکر. خوب هستی؟ خوب هستم. خدا را شکر که کل ما خوب هستیم. این بیادرمان خوب است. یعنی کدام مشکل داره؟ نه، اما یک امانت آوردیم. بیادرم روان کده. یا موج این کارا باید حل کنیم. چی است؟ Şaşmadan pusulam, geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan ver bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Eğer seninki ayazsa inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin. Rüzgar döndürüyor bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki kirlerim. Kimseyi satmam zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin. Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılamam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandı, inanır bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılamam, ayrılamam. Sevdik de katlandı, katlandı. Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılamam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan ver bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. کجا بودی افسون؟ چی شده؟ چی شده دخترم؟ کم بود که باور کنم. سر کی؟ سر یاماج. او نمورده. دقیقا در لحظه آخر ازش من نجات پیدا کردم. نجات پیدا کردی؟ یعنی سر تو حمله میکرد؟ سر نواسه من؟ سر یک دانه من؟ اگه تو را چیزی میشد من چی میکردم دخترم؟ آی جانم. به هر صورت دیگه هیچ وقت حقیقت نخواد فهمیدیم. هنوز گپایم خلاص نشده. پس آن گپ میزنیم. چی گپ است آقا؟ چی؟
یعنی چی؟ یاماچ زنده است؟ کجا میری؟ برام یک کار پیدا شد. گفتی امروز کار نداری؟ دفعتاً برام پیدا شد. نه وقت نمیکنم، زود پس میایم. خدافظ. صحیح فهمیدین که چی کنین همتون نیست؟ فهمیدیم خانم. موبایل خانم افسونه ردیابی میکنیم. قدم به قدم آدرسش میفونیم. هنوز از شار بیرون نشدن. خوب است. راستی کتی کالا نمیشه. اونا لچک هستن، مثل اونا کالا بپوشین. وی نشانم در موترایتان نصب کنین در جایی که معلوم شد. اگر ضرورت شد در پیشانی خود رسم کنین. خانم مقبولن. قسمه که گفتین کردیم. ترسید. زیاد ترسید اما خوب است. برش ضرر نرسید. خدا را شکر، خدا را شکر که خوب هستی. خدایا چه قسم انسان هستن. حالا بیا دست روی تبوشوی کمی تازه شد دخترم. باز درباره اونا تصمیم میگیریم. مادر؟ از پشتم بیا، خانه میریم. چطور هستین؟ کدام مشکل خود ندارین؟ نه. وضعیت بیرون چطور است؟ کل چیز خوب است. هفته پیش که تحقیقات ملاقات کردم. قضیه شما را از نزدیک تعقیب میکنن. در جلسه پیشروی تقاضای آزادی تا نمیکنیم. شما همیشه تقاضا کردین اما قبول نمیکنن وکیل صاحب. پروسه‌های رسمی، مشخص شدن گزارش‌ها، البته داشتن سابقه جرمی تان کارا برای ما مشکل ساخته. نتیجه چی است؟ در محکمه بعدی قاضی به نفع ما حکم صادر میکنه. شما زیاد در زندان نمیمونین. کدام چیز دیگه؟ نه، چیزی از که همیشه میگم. در مقابل قاضی باید متوجه رفتار و کردار خود باشین. پیش از جلسه نباید در ایجاد سعی دخالت کنین آقا سلیم. خانه آباد، از جمال خبر داری؟ متاسفانه من فکر کردم که شما چیزی را میفهمین. به هر صورت اگر من خبر شدم باز براتان میگم. صحیح است. خیرت است، راه را غلط کردی. اتاق من خو اینجاست. حرکت کو.
خوش آمدی سلیم کوچوالی. بفرما بشی. ملخ تو با بار دوم خیست. خبر داری؟ یعنی جدی هستی؟ خب چقدر جدی هستی؟ به اندازه که تا آخره عمر دی زندان بانی، یا با اندازه که ماها گشنه و تشنه بدون دیدن آفتاب در یک چهاردیواری خورد بانی؟ نمیفهمم، هیچ فکر نکردیم، اما با ما ضرر نمیرسونه. مدیر صاحب تو حال مردی؟ ما مرده، اما مردن مرا کشتن نتانست. میفهمی؟ یعنی هرچی میکنی بکو دستت خلاص. اگر میخوای تا قیامت همینجا ددم رویت میشینم، اما اگر میگی که ختم میشه ما تا قیامت اینجا میشینم. اما برات زمانت میتم، برات سنت میمونم. تو تبا میشی مدیر صاحب. چیز راستی تو جمال بیادرم میپولیدی. چیز دیدی اموره که احمد میره بابا. خدا جان، الله خدا جان. برو. چرا دست پایش بسته کردی؟ به شرف آرام نمیشینه. از دستش ببینی رسیده. به تو چی فرق میکنه؟ مگم تو بیادر من نمیخواستی؟ میخواستم آباد باشی. حال ایره با ما تسلیم کن، دیگه شما حل میکنم. خیر ببینی ما بگی آفرین. بگی آفرین. نه نگی. بچه به شو شش سر ما ریشخند میزنی؟ بچه به شو شش پدرت است. نه فهمیدی که سرت ریشخند میزنم اولاد نه انسان؟ من مانده شدم بچه، نفس تنگی دارم. در داخلی خفکم کردی. گفتی خورترک، گفته برم. خورترک. گفته بودن دیوان هستی، اما نگفته بودن لود هستی. راست گفتن، دیوانه هستم. چند ماه در علی آباد بستر بودیم بچیم، اما لودن نیستم. خوب است، در بالام بچه های ما هستن. بسیار خوب. توستی بسیار خوب است. کلگی هستن. مرا خستن اساس. حوصله لشمکای مثل تو را ندارم. رب خواندن شروع کنم؟ به نظر من صدایت مقبول. خیر ببینی. بگو سلاحایشون رو پین کنن. بله، حال در نقطه صفری میرسیم. اما قبل از او باید درباره یگان چیز توضیح بدم. وقتی در دیوان خانه بودم زیاد فکر کردم. حتی رفتم امروی بیادرهای استشاره کردم. گرچند تو نمیفهمی استشاره چی مانا. توضیح میتونم. یعنی امرویشان مشوره کردم و یک تصمیم گرفتیم. بعد از این در چقر، در منطقه چقر میشینم و شماوری به شرفای پوزقاق به قهوه خانه ما آمده. پیش رویم صفایی داده میرن. باز ما براتان اجازه نمیتونم که حتی از چقرام تیر شوین. فهمیدین؟ بسیار تشکر. از اینکه قوانین ما فهمیدی. باز شروع میکنیم. ما برای تو دو پیشنهاد دارم، اما تو میتونی که یکش انتخاب کنی.
یا همینجا همیاله دستای من میبوسی و عضو چقر میشی و یا که دومش چی بود؟ رنگت از اینجا گم میکنی. اگه هر دوش رد کنم چی؟ آزاد هستی. دوستی و زور نمیشه. به نظر من پیشنهاد دوم برات بسیار خوب است، چرا که تو مغز فکر کردن نداری. حال هرچی میکنی بکو، کالایت از اینجا جمع کو، تمام لوازمت گرفته گم شو. فهمیدی یا نه؟ بعد از این تمامی داراییت مربوط چقر میشه، یعنی از ما میشه. بیادر براستی هیچ کار نمی کنیم. از این شهر میریم. راست میگی، مفکوریت خوشم آمد. حالا برو یک کاری کو. ندیدی بچه امکت لشکر خود آمده بود؟ اما نه، هم پدر ما به کوما ببر و هم دارایی ما بگی. حسابی کار ازت میپرسم. ایران بگی. یا ماچ اگه کتما کار نداری من دیگه میرم. سریال دلخواهیم شروع میشه. اوه اگه میفهمیدم مزاحمت میشم نمیامدم. میرسم. شینال چی شده؟ کشتی های در دریای سیاه غرق نشده نه؟ غرق شده نه. درست است. بگی یه فابریکه را پیش ببر، نصفش از تو نصفش از چقر. هم از حقت دفاع میکنی هم من سرت اعتماد دارم. یعنی براستی اینجا گرفتی اما تو نیست ها؟ بله گرفتیم. اگه میتونن بیان پس بگیرن. برام شریک ساختی؟ ساختم، البته اگه تو بخوای. میخوایم بچیم چرا نخوایم. حالا بچه ها جمع شوین که بریم. پس سریال مدام اینجا ببینم. حالا اما فقط یک خواهش ازت دارم. کارگرها اینجا اخراج نمیکنه، اونا به کار ضرورت دارن. و دیگه ای که گوشکو چوچه کلیم مرا ناک خراب نکو. من با زهر سر کار ندارم. هیچ کس هم اخراج نمیکنم. خیر ببینی، زنده باشی. حالا دیگه برو که سریال چرا درست است. شام بخیر. اوی تو چی وقت بیدار شدی؟ ما خو هیچ خواه نکدیم. خو حال کجا میری؟ تشویش نکنین مادر کلان، دیگه اشتباه نمیکنم. انشالله. سرم اعتماد کنین. ما عبرت گرفتیم مادر کلان. بعد از این هر چیزی که بگوید دیگه کاملا بیفایده است. من سر تو باور دارم، اما سر مهربانیت باور ندارم. در وقتهای نامناسب سر اشخاص غلط رحم میکنی. تو کت او آدما به تنهایی مبارزه کردن نمیتونی. من خود تنها نیستم، فقط مرا نه بلکه کلگیر ضربه زده. نفرای زیادی هستن که میخواین بکشنش. ما فقط اونا را رهبری میکنم مادر کلان. مالیها
زندگی سرت باشه. سر تو هم باشه. خوش آمدی. اینجا هیچ کسی خوش نمیآید. سالا پیش یک دفعه به دیدن ادریس آمده بودم. گفت دیگه نیو. ما هم گریان کده از اینجا رفتم. یک ضعف است. خدا ببخشش همین قصه میگفت. هیچ کسا نمیخواست. اگر کسی می آمدم میگفت پس روانش کنین. تو چطور هستی مالیها؟ خوب هستی؟ چقدر خوب بوده میتونم. خب هدفمون نبود. صحتت چطور است؟ هیچ خوب معلوم نمیشی. تو را چیز شده؟ مریضیم که زیاد مرا دوست داشت پس آمده. ام دفعه برای همیشه آمده. او تو نیست. بی از او سالا پیش دکتر گفته بود فکر نکو که خلاص شده. پس می آید. در وقتی که انتظارش نداشته باشی و هیچ دربارش فکر نکنی جگر خون نمیشی، تسلیم نمیشی، امیدت از دست نمیدی. خب باید مبارزه کنی. کاری است که ما برات کده بتانم، یعنی پیش کدام دکتر دیگه بریم یا خارج از کشور بریم؟ نه استیمی. ما 3 بار کتش مبارزه کردیم اما حال مانده شدیم. دیگه نمیتونم تحملش کنم. توانش ندارم. به هر صورت اینجا به خاطر شکایت کردن نامدیم. گپیره که 2 نفر بفهمن راز نیست. 2 نفر خبر داشت. یکیش وفات کرد. حال دیگه یک راز است. اما اگه من بمرم. چی میگه مالیها؟ ما هیچ چیز نفهمیدم. به ادریس گفته بودم هیچ کس خبر نشه، اما یاماچ باید خبر شود. او درک میکنه. چی را؟ ما دیگه میرم میمی. سرت به درد آوردم، بسیار میبخشی. متوجه خود باش. مالیها شایدی آخرین دیدار ما در زندگی باشه. وقت ملاقات خلاص است. خیرت از بیادر. کدام مشکل پیش شده؟ وکیل چیزی گفت؟ نه متین، مدیر خواسته بود ساعت ما پرسان میکرد. باز موضوع جمال بیادر بود؟ وکیل ازش خبر داره؟ نه، وکیل ازش خبر نداره. چی گفت؟ گفت هفته آینده آزاد میشیم. راست میگه. با خیر ما باشه. اما باید آرام باشیم. باندگم بیادر، گلواره در جای خود میشینیم. اینجا دیگه نفس کشیدن نمیتونم. نفس کشیدن نمیتونی؟ تو بازم خوب هستی بچه. دفعه اول که زندانی شدم یک طفل بودم. پدرم مرده بود. بیادرم هم گم شده بود. ما و کمال تنها مانده بودیم. ما خورد بودم، کمال از مکد خوردتر. هر روز گریان میکرد، میگفت بیادر نه، بیادر او.
نمیفهمیدم که چی کنم. از پدرم یک چاقو میراث مانده بود. تنها دارایی ما بود. یک روز در جیبم ماندمش. راه میرفتم، سر به خود میرفتم. باز یک زرگری را دیدم و تیر شدم. باز که پیش رفتم یک صرافی را دیدم. ما خب پول نمیخواستم، نان میخواستم. یک خوراک فروشی را دیدم، داخلش رفتم. یک بچه جوان دیدم پشت داخل شیشته بود. کار داده گردنش ماندم. گفتم پرکو بچه. یک پاکت کلانم برش دادم. گفتم بنداز احمق. میگم پنیربان کمال خوش داره، ساسجبان کمال خوش داره. خود چی بفهمم؟ نانبان، لوبیابان، گوشتبان، هر چی را که کمال خوش داره بان. یک پاکت دگام دادم. گفتم اوران پر کن. هر دویش گرفتم. اما دویده نمیتونستم بچیم. زیاد خورد بودم، برده نمیتونستمش. به هر صورت چند قدم پیش رفتم. صدا بلند شد. خدا روز بده نشانت نده. بسته منطقه جیغ زده از پشتم می دویدن. منطقه خودش بود. تا جایی که تانستم دویدم بیادر. یک قدم دویدم، پنی رفتید. دیگه قدمه که ماندم ساسه چفتید، اما تفتیده افتیده می رفتن. گریان کردن شروع کردم. گریانم میکنم، دویدم میرم. نفسم خلاص شد. وقتی از کوچه دور خوردم، پلیس ترافیک دیدم. در اولین جرمم پلیس ترافیک دستگیرم کرد. باز به زندان روانم کردن. بیبی بچیم 10 روز اونجا بودم. قسم میخورم اگه کلش جمع کنم شاید کمتر از 1 ساعت خواب کرده باشم. میترسیدم بیادر. میگفتم مرا اینجا میکشن. بکشن، اما جسدم با کی تسلیم میکنن؟ حتما به کمال میته. کمال خود طفل از چی را میفهمه. چه قسم آزاد شدی؟ نفر شکایت خدا پس گرفت؟ نگرفت بچه. مرحوم میدین بیادر خبر شد. به ادریس پدر گفته بود. یک روز دیدم ادریس پدر آمد. یک دم گریانه شروع کردم. زار زار گریان میکردم. باز شرمیدم بچه، اما از خوشی گریان میکردم. با خودم میگفتم اگه مرا اینجا چیز شود، یادم جسد مرا میگیره. منتظر چی هستی؟ کاکای من کار داشتم. از وقت که آمده تغییر کرده. ای که کجاست، چی میکنه، چی میخوره نمیفهمم. در چقرم زیاد نیست. دیشبم بیازاده خانه آمده. پس تو برو پیداش کو بچم و ای امانتم برش تسلیم کو. وظیفت انجام بده. حال ای چوکی و ای امانتم به صاحبش تسلیم کو. چی شده لاوده؟ کلی را بته، مرا رانندگی میکنم. بته.
حالا چی کنیم؟ چی کنیم؟ امانت پس به صاحبش میدیم. کاکا بیشی پسان بیشینین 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 بیشی بچیم بیشی تو هم بیشی تو هم بیشی حالا بیشی بچیم طفل خونستین گپا میفهمین میفهمم باید کل ما گپ بزنیم اما اول ما گپ میزنم شما گپای ما مشنوین من زیاد فکر کردم درباره خود درباره فامیلم درباره چقار درباره کلتان دور خورده سیل کردم حتی من میخواستم که شما را اعلا کنم بالاخره منصرف می شدم اگه یک راه حل دیگه پیدا نمی کردم تا که بفهمم چی باید کنیم ما کل ما تا امروز چی کردیم؟ همیشه از چقور حفاظت کردیم همونطور نیست؟ وقتی ضرورت شد دایی را تلفات زیادم دادیم فامیل خدا دوستای خدا اقارب خدا عزیزای خدا کسایی را که دوست داشتیم دانه دانه کل ما و مهمتر از کلگی کسی که همه چیز ما بود پدر خود از دست دادیم هم به خاطر چخور هم به خاطر فامیل او را از دست دادیم میفهمم قلبتان در گرفته درد میکنه میفهمم قار هستین میخواین انتقام بگیرین میفهمم وضعیت ما بدتر از شماست اما این قسم مثل که در تاریکی فایر کنی حمله های به هدف نتیجه نمیته کل ما فهمیدیم کل ما به چشمای خود دیدیم که نتیجه نمیته این کارا را امتحان کردیم نتیجه داد؟ نه نتیجه نمیته از همین خاطر ما یک تصمیم گرفتیم کلگی باید بفهمن که استانبول در چقار است تا ایره قبول نکنن هیچ کس هم نیت نداره تو اونا هیچ کس هیچ کدامتان فقط کسایی که در پالوی ما استاد شون و از ما حمایت کنن از این جنگ زنده بیرون میشن بله درست شنیدین درست شنیده باشین امرای ما هستین؟ بله
با جزی که مبارزه کنیم دیگر راهی نداریم. چرا؟ بشینین دلیلش میگم. چرا که من نمیخوایم دیگه عزیزایم از دست بتم. دیگه حتی برای یک دفعه دیگم تحمل از دست دادنی کسی را ندارم. شمام ندارین. هیچ کدام ما نداریم. اگه یک قسم دست زیر لاشه بشینیم حادثه قبلی در اینجا دوباره تکرار خواهد شد. ایران میفهمیم. تا وقتی که اینجا باشیم، تا وقتی که در چقر باشیم، اونا حمله میکنن. هر قدر آرام بشینیم اونا حمله میکنن. اما تو نیست. ما شیشته بودیم اونا آمدن. اونا حمله کردن ما دفاع کردیم. برای سیاه و برای سفید یوجل آمد، بایکال آمد و یک چند نفر بی پدر و مادر دیگه ما را ببینی رساندن. دروغ میگم؟ معلوم دار که نه. خیلی باید چی کنیم؟ بعد از پیش از اینکه اونا سر ما حمله کنن ما سرشان حمله میکنیم. پیش از اینکه اونا قدرت حمله کردن سر ما رو پیدا کنن ما سرشان قطع میکنیم. فقط به این شکل میتونیم که از چقر و عزیزای خود حفاظت کنیم. تا از کلگی کده قوی تر نشدیم نباید که کسی مقابل شویم. پس ما با هم از کلگی کده قوی تر میشیم انشاءالله. کدام سوال داریم؟ هر کس سوال داره برای ما بگویه. مقصد سوالایتان تکراری نباشه. سوال داری؟ تو داری؟ تو کدام سوال داری؟ سوال کنین که باز پسان نگوین که نگفتی. ما یک سوال دارم. گپایی که گفتی کاکا جان با چقر خو ضرر نمیرسنی؟ میگی استانبول دم نمی باشه. درست است نباشه. ما چی میشیم؟ چقر چی میشه؟ ما دامن می باشیم یا نه؟ آیا یک تصمیم درست است؟ دیگه کس کدام سوال نداره. رفتم میتونه. کاکایی را بیشتر خواستی که چی کنی؟ بیشی هیچ چیز نه. هیچ چیز نخواستم که بکنم. فقط خواستم بگویم که تصمیم درست نیست. درکت نمی کنم کاکا. درکت نمی کنم. وقت ما سرشان حمله می کنیم اونا با چقر می آین. وقت در شهر تقسیم شویم ضعیفتر میشیم کاکا. آرامش خود از دست میدیم. با جای حفاظت از عزیزای خود شاید کلگی با مرنا کل چیز از دست بدیم. من واسه خانواده کوچوال هستم. ما باید از این میراث حفاظت کنم کاکا. میراثی که به ما مانده او فقط یک کارد است، یک تفنگچه، یک تسبیح. چقر به ما میراث مانده. مجبور هستم ازش محافظت کنم. توی این کار از ما بهتر میفهمی. چرا؟ چرا که ای قبل از ما به تو امانت بود. ما از چقر محافظت میکنیم و نامورم حفظ میکنیم. تو با ای کارت از چقر حفاظت نی بلکه چقر برباد میسازی. راست میگی. تو از این چیزی خبر نداری. 12 سال قبل طفل بودی.
با 3 سال میشه در زندان هستی. تشویش نکن، نمیفهمی ما چقدر درد کشیدیم بچه. تا عزیزایت در مقابل چشمایت از بین نرن، تا جنگ را که به خاطر محافظت اونا شروع کردی بارها از دست نتی، مرا درک کرده نمیتونی. فهمیدی؟ حالا برو، اوکتای منتظرت است. چی شده بیادر؟ ما بردیم. یعنی چی؟ نفهمیدم. یا ماچ بازی را باخت، چرا که نقطه ضعفش را پیدا کردم. ای که ما از او کده قوی هستم یا ضعیف هستم این مهم نیست. نیک زیاد دوستم داری مدیر که هر لحظه خبرم میگیری. بعد از این بیشتر میشه منتظر باش، تلاشش کنه. قسمت بعدی. میخوایم خلاص شوه، ما و تو مثل دو مرد. قبول داری؟ 2 به 2 قانون دلخواهیم است. حمله اول ما باید خطرناک باشه. شوک مرتوره باید گوسالا با فهمد.